درود به همه شما دوستای عزیزم. من ساسان هستم. امروز قراره توی این ویدیو آموزش نصب دستگاه آب تصفیه کن خانگی رو ببینیم. قبل از اینکه این ویدیو شروع بشه میخوام ازتون خواهش کنم اگه کانال منو سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید. نظراتتون رو برای من بنویسید. اشتراک گذاری، لایک فراموش نشه. بریم که با همدیگه این آموزش رو ببینیم. خیلی خب، همینجوری که تا اینجا این ویدیو دیدید نصب این دستگاه خیلی ساده و آسونه. ما فقط چندین مدل دستگاه داریم، 5 مرحله، 3 مرحله و تا 8 مرحله، ولی نصبشون همشون یه جوره. بریم با همدیگه ادامه این ویدیو رو ببینیم.
دوستای عزیزم خیلی ممنونم که تا اینجا این ویدیو با من همراه بودید. همونجایی که تماشا کردید نصب دستگاه آب تصفیه کننده خانگی خیلی ساده است. مارک‌های مختلفی هست ولی نصب مکانیکی دستگاه تقریبا یه جوره و مراحلش هم فرق میکنه، ولی با این حال باز نصبش یه جوره. لطفاً پیشنهاداتتون رو حتما بر من کامنت کنید، میتونه کمک کنه تو ویدیوهای آینده، تو کیفیت ویدیو میتونه خیلی کمک کنه. این ویدیوها رو هم اگه دوست داشتید با دوستانتون به اشتراک بذارید. تا ویدیوهای بعدی مواظب خودتون باشید. خدا نگهدار.